سلام بچه ها، خیلی خوش اومدید به قسمت سوم از چالش 100 روز زنده ماندن در ماینکرافت هارکورد. و اینکه زمین عجیب و طلسم شده براتون توضیح بدم. قسمت های قبلی ما یه سری ویلیج، یه سری پورتال و همون جهنم‌های خراب شده که بهش میگن پیدا کردیم. قسمت دوم رو اومدیم دنبال گشتیم ببینم این مپ چطوره، بیشتر باهاش آشنا شدیم با هم دیگه. کمی وقتتونم گرفتم ولی خب کلا یه دور توی مپ زدیم که چی به چیه و به اینجا رسیدیم. ما اینجا دو سه تا ویلیجر بود داخل این خونه ها زندانی کردیم. اون جهنم رو رفتیم قسمت قبل، پورتال جهنم خراب شده. یه جا برای ساخت خونه پیدا کردیم که تصمیم گرفتم از پایین شروع کنم و به بالا برم کم کم، چون هرچی به سمت پایین تر باشیم بهتره. و اینجا رو سعی میکنم دکورش رو یه نوع شیشه بزنم و مهمتر از همه میتونم اینو بکشیم. خب بچه ها میریم برای اصل مطلب. مهمتر از همه ساخت خونمونه این قسمت، که واقعا ما چند روزیه که خونه نداریم داخل ماینکرافت و بدون خونه داریم میگذرونیم. الان اگه اشتباه نکنم دقیق یادم نیست که اون بالا رو رفتیم بگردیم یا نرفتیم، که الان یه سر میریم اون بالا. این بزرگوار رو بکشیم. نرو پایین. خب دیگه یه دونه دیگه ویلیجر هم اونجا داریم، یه دونه هم اینجا داریم و یه دونه هم اینجا. این دوتا شغل ندارن، اون یه دونه شغل داره، میتونیم به این دوتا شغل بدیم کم کم. باز دست خالی شدم. و اینکه اگه این قسمت وقت بشه و اینکه تایم بیش از حد نره، میریم دنبال میگردیم که بیشتر با این مپ آشنا شیم به سمت این کوههای دور و بر خودمون، که جای زیاد دوری هم نریم و کم کم با هم دیگه خیلی کارا میکنیم. چون میخوام خونم رو اینجا بسازم، اینجا چیزی هم داشته باشه، خب دیگه زیاد مهم نیست، اینا رو خودم درست میکنم کم کم. و اینکه یه فارم اگه بتونم پشت بسازم، یه فارم کشاورزی یا همون یه جورایی مزرعه و گوسفند بیارم و کلی از این کارا. میریم جای مشخص، کاش بتونم روزش کنم ولی شب نیست. میریم قسمت های از مپ رو ببینیم. اول از همه
یه چست میسازیم. بچه ها پرسیده بودید که یه فایر بال داشتم داخل پورتال بهم داد. فایربال رو چیکار کردید؟ من دستم خورد به فایربال، کلا استفاده شد و این که طبقه دوم همینجا کافیه. بدون کرافتینگ تیبل میسازیم. یه دونه چست میخوایم. دو تا میسازیم. حالا وسایلی که نیاز نداریم و اینا که واسه فارم استفاده میکنیم، هویجا رو هم میذاریم داخلش. آهن رو خب فعلا آهن هم استفاده خاصی ازش نداریم. خب دیگه چی؟ آیرونا رو میذاریم. آهن گفتم استفاده خاصی نداریم. obsidian. حالا برمیگردیم. فعلا یه چیزی باشه برای خونم و اینا رو هم این هفته کافیه. یه دونه از این مپ ها رو نه فعلا استفاده نمی کنیم. یا نه فعلا استفاده نمی کنیم. کلا گلدن اپل، این پشم هم میذاریم فعلا. امرالد، این دوتا هم باید سرخ کنیم. کتابا اینو فعلا استفاده نمی کنم. اینو هم با خودم میارم. و مهمتر از همه، بریم پایین. مهمتر از همه، خب شب شد. مهمتر از همه سنگ. یه چند تای سنگ فعلا کافیه، چون میخوام بریم خونه رو بسازیم. کلی سنگ به دست میاریم. خب خیلی هم عالی. چی میسازیم؟ بیل میبریم با خودمون. تبر، من بیشتر اگه توجه کرده باشید از شمشیر استفاده نمی کنم و به جاش از تبر استفاده می کنم، چون کلا یه جورایی ضربه بیشتری میزنه. دوتا هم و سه تا هم کلنگ درست میکنیم و پیش به سوی خونه ببینم چی هست چی نیست. کل زمین رو باید صاف کنیم. یادم رفت پله بیارم. پله نمیخواد، اونو هم نزدیک برمیگردیم میاریم اگه لازم شد. دوست دارم که اینجا آب نزدیکش هست، من اینا رو بکارم. ویدیو رو استوب میزنم، یه نگاه بندازم برگردم. خب بچه ها، اینا رو لب دریا همین رودخونه کاشتم و این بوته ها رو و همین دریاچه نزدیک ویلیجمونه. و اون خونه است اونجا، لحظه برسیم.
خب اینم از خونمون. دریاچه هم اونجا بوده تقریبا. ولی مهمتر از این اینجا رو فعلا یه همینقدر کافیه. فعلا بریم بالا ببینم به سمت بالا چی پیدا میکنیم. جای قشنگیه واقعا، ولی خب کلن ولی یه ولی که داره، جای دیگر رو که ما میخوایم بگردیم هرچی که میریم کلا قشنگتر میشه. ولی خب اینجا جای زیادی میتونیم برای ساخت خونه استفاده کنیم. یا حتی میتونیم اونجا جای خونمون بود، حتی میتونیم اونجا هم خونه بسازیم، یا حتی تو این دریاچه ناکجا آباد، اصلا معلوم نیست به کجا وصل میشه. نگاهی به دور و اطرافمون که بندازیم، اونجا رو میریم یه سر میزنیم. دوست دارم تو دریا خونه رو بسازم و اینکه واقعا میتونیم تو دریا خونه رو بسازیم. میتونیم هم قشنگتر هم بهتر با کلی ایده جذابتر. من استوب میزنم، یه کمی از این درخت ها رو اوکی کنم، یک چند تا چوب جمع کنم. خب بچه ها، یه تعداد زیادی چوب جمع کردم، تقریبا میشه گفت 2 استک، که تبرم شکست کلا، نتونستم بیشتر از این جمع کنم. ولی خب به اندازه جمع کردم. فعلا استوب زدم که وقت شما هم زیاد گرفته نشه، و تصمیمی که گرفتم این چوبا به درد ساخت خونه میخورن یه جورایی. یه سلیقه به خرج بدیم و اونجا خونمون رو میسازیم. اگه اوکی شد اونجا هم اوکی میکنیم، ولی فعلا نه، فعلا بهش دست نمیزنیم. وارد روز بعدی شدیم.
گفتم که ویدیوی بعدی رو میتونم ادیت بزنم و از قسمت سوم به بعد توی قسمت دوم هم بهتون گفتم اگه کسی بود که این ویدیو رو میبینه و کار ادیت بلد بود، من هزینه و اینا رو پرداخت میکنم و اینکه ویدیومو ادیت بزنه. یا اگه هم نبود، خودم که دیگه مجبور میشم وقت بذارم که یه ادیتور خوب به دست بیارم، یه ادیتور خوب گیر بیارم و کلا دیگه ادیتور بهتری به ویدیو بزنیم، وقت شما کمتر گرفته بشه و کلی از این چیزا. خب تصمیمی که میگیریم یه کرافتینگ تیبل میسازیم اول. خب یه تبر و اینکه چست که فعلا لازم نداریم، پر نشدن. اوه چقدر درخت بهم داد، کاشت درخت. و اینکه کلا یه تعداد از اینا میسازیم، خیلی هم زیاد ساختیم. شروع میکنیم برای ساخت خونه. اینجا رو براتون روی قرار میدم که وقتتون کمتر گرفته شه. سعی میکنم از تا اونجا 3 تا بلاک میشه، 3 تا 4 تا 5 تا 6 تا 7 تا 8 تا 9 تا 10. خب 10 بلاک اونور بودن، ما از اینجا شروع میکنیم. از این ردیف 3 4 و این 5 میشه. از اون ردیف هم کارو میکنیم تقریبا 10 تا رفتیم. 2 3 4 5 6 7 تا اینجا میشه. اینا هم کلا درست میشه. خب 5 تا به سمت اونور میدیم، 2 4 تا 5 تا 1 2 3 4 5 6 تا میشه. اول چند تا رفتیم؟ 1 2 3 4 5 درست اینور 6 تا رفتیم که اینجا 5 میشه. خب این 6 تا، این 7 تا، 8 تا 9 تا 10 تا به سمت 11 12 13 13 14 تا و 15 تا. سعی می‌کنم ادامه بدم کلا. این 15 میشه درسته؟ یه بار دیگه بشماریم. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 درسته. خب تا اینجا میشه. خب سعی می‌کنم که دیوارهای دور و برش رو درست کنم، ویدیو استوب بزنم. خب بچه‌ها دیوارهای دورش رو چیدم. بعد می‌ریم سراغ کفش که کفش رو درست کنیم و سعی می‌کنیم خونه اصلیمون نیست. خونه اصلیمون خیلی باید قشنگ‌تر از اینجا باشه. این همه رنگش هم یه دسته کلا تو ذوق میزنه. ولی گفتم این درجه ناکجا بود و کلا یه جایی باشه که بتونیم یه خونه هم الکی توش بسازیم. که وارد روز بعد شدیم.
خب بچه ها، پایان دیوارچینی دورش، دیوارهای دورش رو اوکی کردیم و دیوار کفش رو اوکی کردیم. ابعاد 15 در حدوداً 23 سه تا همین و آره 23. حالا تبدیلش میکنیم به یه چیز بهتر. اینو فعلا اینجا میذاریم، بریم یه سر بزنیم به اون سمت. یه دره بود، از اون بالا نگاه کردیم ببینم چی داره چی نداره، چی پیدا میکنیم داخلش. اونجا بود. راستی بچه ها، خواستم اول ویدیو بهتون بگم، کلا فراموش کردم. مهمتر از همه، کانال آپارات هم استارت زدم. بعدا میام برمیدارم. کانال آپارات هم استارت زدم و اینکه ویدیو رو داخل آپارات هم آپلود میکنم. ممنون میشم که از اونجا هم حمایت کنید، دنبال کنید و اینکه لایک کنید، کامنت بذارید. کلا یه حال درستایی بهم بدید اگه میشه. این آهن، اونجا هم آهنه و اونجا. سعی میکنم که این اوه خب خیلی هم عالی. دوباره هست یا نه؟ نه دیگه نیست در حال حاضر. خب اون یکی آهن اینجا بودن. میتونیم همین دره رو به عنوان معدن هم استفاده کنیم و از همین دره به سمت پایین بریم، چون میتونیم از جای مختلفی ازش وارد شیم به سمت زمین. خواستم سرعت بگیرم که دستم از روی کیبورد سر خورد. خب بچه‌ها، اونم چند تا دیگه آهن، امیدوارم زیاد باشن که کم کم فول آیرون شیم. لباس و اینامون از آیرون بسازیم، کلنگ و تبر و شمشیر و این چیزا رو. خب خیلی هم عالی. زمین ترس شده واقعا داره به دردمون میخوره. امیدوارم واسه دایمند هم همینطور باشه. فعلا یه زغالم ببریم. خب خیلی هم عالی. لاپیز هم بهم داد، ببینم دیگه نداره. میتونیم با لاپیز اینکه تقویت کنیم کلنگ و اینامونو و تبر کلنگ بهشون سطح بالاتری بدیم تو بهتره که خیلی هم عالی. خیلی تاریکه، چیزی نمیبینم. بکنم به اندازه کافی که فول آیرون شیم. آیرون به دست آوردیم، آهن به دست آوردیم، بیشتر از این نداره. اینجا رو اگه هم چیزی جا بذارم دوباره 100% برمیگردیم اینجا که یکیش همین بالایی است. خب خیلی هم عالی. در حال حاضر میتونیم فول آیرون شیم و به امید اینکه تو همین قسمت ها، همین قسمتی که نه ولی خب ولی اینکه فول دایموند شیم. اینو فکر نکنم بتونم، میتونستم. بچه‌ها، و اینکه من کلا حواسم نبود به اینکه، نه حواسم بود، خواستم بگم آهنی، نمیدونم، حواسم نبود به اینکه کلا از این بالا نگاه کردیم یه چند تا آهن رو جا گذاشتیم. اگه اشتباه نکنم که الان همینجا فعلا پاتوق کنیم. بچه ها حدودا بدون ادیت
یه 33 دقیقه از وقت ویدیو رفته و اینکه ما قسمت بعدی میخوایم یه ساخت و ساز بزرگ اینجا داشته باشیم، معدن بزنیم. قسمت بعدی و حتما مهمترین قسمت بازیمون میشه، اونم آیرونه. و اینکه امیدوارم حمایت کنید، لایک، سابسکرایب و اینکه کامنت فراموش نشه. و سعی میکنم تا فردا حتما براتون قسمت بعدی رو ضبط کنم. و اینکه کلا آره دیگه، همین فردا یا پس فردا قسمت بعدی رو حتما براتون آپلود میکنم، براتون ضبط میکنم، آپلود میکنم با بهترین کیفیت، که اینجا اون غار رو کامل میگردیم، این دره ها رو میگردیم. این کلا قسمت بعدی توجه کلمون رو اینجاست. الانم میتونیم بریم که فول آیرون شیم. کرافتینگ تیبل داشتم اگه اشتباه نکنم اینجا بود. یه دونه میسازیم همینجا. این قسمت رو فول آیرون شیم که آیرونامونم همینجا درست کنیم. خیلی هم عالی. خب بچه ها، میرم یه چند تا زغال بیارم برای اینکه آهنمون رو درست کنیم، چند تا گوش درست کنیم. اون زغالا اوکیان. اوه، سایه افتاده بود فکر کردم آبه، حواسم نبود کلن. خدا رو شکر که نمردیم. هم نون بخوریم. این دیگه آبه. شیدر جوری جلوه میده، نمیدونم داخل فیلم هم اینطور جلوه میده یا نه، که سایه رو هم به عنوان آب. خب بچه ها، در حال حاضر 5 تا آیرون داریم و کلاه رو هم میزنیم و تمام. داخل قسمت سوم فول آیرون شدیم و 5 تا دیگه هم آیرون داریم و حدوداً یه فکر کنم 10 تایی هم داخل چست داشته باشیم که یه سرم میریم اونجا. قرار بود که گوشتا رو درست کنم و به امید دیدار تا قسمت بعدی. خدا نگهدار.